همت بلندی در این حیات چی کار کردی؟ آیا به همت بلندی سعی کوشش کرده ای؟ زیرا گفته شد که قدر قیمت هر شخص به مقدار نیکی های اوست. و عالمان می گفتند که قدر قیمت شخص به آن چیزی که طلب کرده می شود وابسته است. الله سبحانه و تعالی همت بلنده را دوست می دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند البته الله سبحانه و تعالی کریم است و با کرم بودن را دوست می دارد و اخلاقهایی که درجه بلند دارد آن را دوست می دارد و اخلاقهای پست و مثل غیبت و سخنچینی را بد می بیند. سعی کوشش در اخلاقهای نیک از صفتهای مؤمنان است. الله سبحانه و تعالی فرمود این جماعه در نیکی‌ها سعی میکنند و آنها به سوی آن مسابقه کننده هستند. سوره مؤمنون آیت 61. و برای بالا رفتن مسلمان در هر نمود امکانات و فرصتها به او لازم است در سعی کوشش خود صادق و همت بلند باشد تا به آن جای بلنده که میبیند به آن برسد، که این همان درجات با نیت صادقانه و با همت بلندی خواهد رسید. ابن قیم رحمه الله گفت به همت عالی رسیدن نیت درست لازم است. اگر همت بلندی و نیت درست با هم جمع شوند و پایان مقصد برسد. کتاب فواید جلد 1 صفحه 200. و آنی که همت بلند است تمام سبب ها را به خود می گیرد. همچنانی که الله سبحانه و تعالی در باره ذوالقرنین فرمود و درستی که ما به او در زمین دسترسی دادیم و به او در هر چیز سببی دادیم، پس در پی سبب افتاد. سوره کهف آیات 84 و 85. یعنی الله سبحانه و تعالی به او سببهای را عطا میکرد که به مقصد رسد، پس او به آن عمل میکرد. اگر قدرت انسان به سبب حقیقی یک جا شود و به آن عمل بکند، پس مقصدها حاصل میگردد. شخص همت بلند با عقل و فکرش کار میکند تا در همه میدانها و فرصتها به عالی ترین مرتبه ها برسد. ابن جوزی رحمه الله گفت آنی که صاف با فکرش عمل میکند برای او با شرفترین مقام ها نصیب میگردد. آنی که همتی بلند دارد هیچگاه از آخرت غافل نمیماند، که آخرت بهتر و ابدی از دنیا است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر شخصی که غم و اندوهش و قصدش در عمل و حیاتش در این دنیا تنها آخرت باشد، الله سبحانه و تعالی در قلبش بایی را عطا میکند. یعنی رزقی که در دست دارد به آن قناعت میکند، طمع نمیکند و همه کارش برای او آسان و جمع گردد. به او دنیای آید که اون را بد می دید. و اما شخصی که غم و اندوهش دنیا است، یعنی او پیروی کار خود و شهوت خود است، الله سبحانه و تعالی همه حاجت های او را به نزد چشمش آورد. یعنی با مال و کار دنیا سیر نگردد و به او دنیای نآید مگر اون چیزی که در تقدیر داشته بود. حدیث با روایت امام ترمذی.